توی ویدیو بچه قراره در مورد دیتا گاید صحبت کنیم یا دیتا گاید و ببینیم چجوری میتونیم از این گزینه جالب استفاده بکنیم. خب بهتون دیتا گاید کمک میکنه که بتونید دید بیشتری یا بینش بیشتری نسبت به دیتا ها به دست بیارید، توضیحات بیشتری بهتون میده. اون نقاطی که مثلا میتونه اوتلایراتون باشه به راحتی میتونه براتون تشخیص بده و با اون دیتاهای پشتش دیتاهایی که برای ویژوالایزیشن و اون دیتا سورس وجود داره رابطه ها رو پیدا بکنه، براتون ویژوال به صورت اتوماتیک قرار میده، توضیحاتی قرار میده. شما میتونید از این ویژوال ها استفاده بکنید، بینش خیلی سریعتری بهتون میده و با سرعت بالاتر میتونه به اون اوتلایر هاتون یا اون نقاط حساستون فوکس بکنید و بتونید اطلاعات خیلی بیشتری رو دریافت بکنید. گزینه جالبیه، فیچر جالبیه که میتونه خیلی بهتون کمک کنه. کنار اینها خودش هم براتون ویژوال هایی رو آماده میکنه که میتونید ازش استفاده کنید. بریم با هم این مبحث دیتا گاید رو توی تابلو ببینیم و ببینیم چجوری میشه ازش استفاده کنید. خب ما میایم چیکار میکنیم؟ یک ساب کاتگوری قرار میدیم بر اساس میزان سودی که داره. اگر نگاه کنید تیبل رو اینجا منفی $17,000 به ما ضرر زده، یعنی که فروشش. بریم ببینیم فروشش چجوری. فروشش هم قرار میدیم، قراره بینشی بگیم. خب فروشش فروش خوبی بوده ولی خب از اون ور به ما سود منفی داده. ما از دیتا گاید استفاده میکنیم، بازش میکنیم. فقط کافیه شما بیاین چیکار کنید؟ روی یک المان کلیک بکنید، نگاه کنید های سام آف سیلزش 208,000 تا لاورش پایین ترینش که پرافیتشه منفی $1,811 منفی $17,753 است که روی منوی سمت راستش کلیک میکنید یک صفحه باز میشه. الان شروع میکنه کل دیتا رو بر اساس این سلکتی که شما انجام دادید براتون میچینه و شما میتونید استفاده بکنید. خب اوریجش منفی $54 هستش. توی ریژن های مختلف رو میتونید برید ببینید اطلاعات در مورد ریژن ها. یونایتد استیت بیشترین فروش بوده که رو همین سلکت کردیم. شیپ مودش چجوری بوده؟ شیپ مودش هم میتونید انتخاب کنید. حالت میتونید شیپ مودش هم میتونید ببینید حالت استاندارده. تو وضعیت سگمنت ببینید چی بوده. خب سگمنتش هم مشخصه. ریژنش چجوری بوده؟ ریژنش هم داره بهتون میده. ریژن پیپلش چجوری بوده؟ توی ایست بوده، هر جفتش میبینید. خب این بخشیه که از جدول پیپل ما آورده. و ریژونال منیجرش کی بوده و این رو هم براتون کاملا پیدا میکنه. میبینید یک دید خیلی عمیق‌تری نسبت به این دیتایی که من اینجا سلکت کردم بهتون میده که شما میتونید به راحتی این موضوع رو درکش کنید. حالا بریم فونم با هم دیگه ببینیم. دو تا داستانی که وجود داره اینه که خب من بیام اینجا مثلا فون رو هم سلکت بکنم بر اساس میزان فروشش یا میزان سودش. بریم با هم دیگه سودش رو بررسی بکنیم. بازش میکنیم. بعد شروع میکنه برای ما کل اون آمار اطلاعات رو برای ما قشنگ کاتگورایز شده بهمون میده. مثلا روی شیپ مودش و همین شیپ مود حالت استاندارد رو نیاز دارم که ازش استفاده کنم. روش که سلکت میکنید بچه ها نگاه کنید ویژوال رو کامل برای شما میکشه بر اساس سام پرافیت و شیپ مود که اینجا هم دو تا حالت استاندارد رو براتون گذاشته و فون که یک فیلترش قرار گرفته و شما میتونید ببینید. دیتا گاید کارش همینه. خیلی میتونه بهتون دید عمیق‌تری بده. شما میتونید خیلی راحت تر
اطلاعات، اپلایرها و چیزهای دیگه‌ای که وجود داره رو بهتون بده و شما استفاده بکنید. می‌بینید خودش ویژوالش رو ساخت. حالا ما بریم در مورد سلزش هم دوباره یه ذره اطلاعات به دست بیاریم. خب منتظر میمونیم تا آمار اطلاعات رو به ما بده. اینجا هم مثلا من میام روی خود کاتگوری تکنولوژی، میبینید من همین ویژوال رو نیاز دارم که استفاده بکنم. هر کدوم که خواستید میتونید استفاده بکنید. تو مبحث تکنولوژی کم بیشترین فروش رو برای ما داشته. اینم از خود ویژوالش که ویژوالش هم برای ما آماده کرده و میزان فروشش رو دارید به درصد میبینید که تو هر کدوم به صورت کامل داره براتون توضیح میده. Distribution of records by category of phones، یعنی فون رو آورده برای من کامل داره اینجا نمایش میده که شما میتونید ازش استفاده بکنید. گزینه جالبیه، حتما توی ویژوالاتون روی اوتلایراتون یا نقاط حساسی که پیدا کردید کلیک کنید و به راحتی میتونید فوکس بکنید و همه دیتا ها رو براتون، یعنی همه فیلد ها رو نسبت اون جایی که سلکت کردید میاد میسنجه و بهتون گزارشایی رو ارائه میده که شاید بتونه خیلی تو روند تشخیص یا اون استراتژی سازمانتون بهتون کمک کنه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.